مسئله 251. این مسئله میگه که گشتاور این دو نیروی 90 پوندی رو حول نقطه O و حول نقطه A محاسبه کنید توی قسمت الف و ب یا قسمت A و B. خب میدونیم که گشتاور میدونیم که کوپل نتیجه دو تا نیرو که مخالف جهت هم باشن، با هم برابر باشن و موازی هم باشن هست و مقدار کوپل میشه حاصل ضرب یکی از نیروها ضرب در بازو و به همین دلیل وقتی گشتاور این دوتا رو حول نقطه A یا حول O حساب کنیم تفاوتی نباید بکنیم. حالا این مسئله میگه این دوتا رو حساب کنید تا اثبات بشه که واقعا تفاوتی نمیکنه که گشتاور این دوتا نیروی 90 پوندی رو حول نقطه O بگیریم یا حول نقطه A. خب ابتدا میریم حول نقطه O، می نویسم M حول O گشتاور حول نقطه O. خب میشه یه نیروی 90 پوندی ضرب در فاصلش که 90 ضرب در 4 باشه. خب و حول نقطه O این نیرو به صورت ساعتگرد تولید گشتاور میکنه. این نیروی 90 نیوتنی هم 90 پوندی هم حول نقطه O به صورت ساعتگرد داره گشتاور ایجاد میکنه. پس به اضافه نیروی 90 پوندی سمت چپ ضرب در فاصلش تا نقطه O که میشه 12 اینچ. پس گشتاور این دو نیروی 90 پوندی حول نقطه O میشه 90 ضرب در 4 به اضافه 90 ضرب در 12 که میشه 1440 پوند اینچ. حالا توی قسمت B میگه همین گشتاور رو حول نقطه A حساب کنید، یعنی گشتاور حول نقطه A رو بریم حساب کنیم. خب حول نقطه A وقتی میخوایم حساب کنیم دوباره نیروی 90 پوندی رو مینویسم، این دفعه ضرب در فاصلش تا نقطه A یعنی ضرب در 8 به اضافه این نیروی 90 پوندی ضرب در فاصلش تا نقطه A یعنی ضرب در 8 مجدد. خب این مقدار رو بریم حساب کنیم. 90 ضرب در 8 ضرب در 2 به خاطر اینکه 2 تا 90 ضرب در 8 داریم میشود 1440 پس پوند اینچ. پس تفاوتی نمیکنه که حول نقطه A گشتاور حساب بشه یا حول نقطه O. این دو نیرو با هم یک کوپل میسازن و کوپل هم مقدارش برابر با یکی از نیروها ضرب در فاصله دو تا نیرو یعنی ضرب در 16 که این مقدار هم میشه 1440 پوند اینچ.